هیچ وقت بابت عشقهایی که نثار دیگران کرده اید افسوس نخورید. حتی اگر بعدها به این نتیجه رسیدید که ذره‌ای برای عشق شما ارزش قائل نبودند. شما آن چیزی را که باید به زندگی ببخشید بخشیدید. چه چیزی زیباتر از عشق؟ هر رنج دوست داشتن صیقلی است بر روح و با هر تمرین دوست داشتن روح تو زلالتر می شود. گاهی بعضی ها با ما جور در می آیند اما همراه نمی شوند. گاهی نیز آدم هایی را می آبیم که با ما همراه می شوند اما جور در نمی آیند. بعضی وقتها ما آدم هایی را دوست داریم که دوستمان نمی دارند. همان گونه که آدم هایی نیز یافت می شوند که دوستمان دارند اما ما دوستشان نداریم. به آنانی که دوست نداریم اتفاقی در خیابان برمیخوریم و همواره برمیخوریم، اما آنانی را که دوست می‌داریم همواره گم می‌کنیم و هرگز اتفاقی در خیابان به آنان بر نمیخوریم. گاهی اویی را که دوست می‌داری احتیاجی به تو ندارد، زیرا تو او را کامل نمی‌کنی. تو قطعه گم شده او نیستی. تو قدرت تملک او را نداری. گاهی نیز چنین کسی تو را رها می‌کند و گاهی نیز چنین کسی به تو می‌آموزد که خود نیز کامل باشی، خود نیز بی نیاز از قطعه های گم شده. او شاید به تو بیاموزد که خود به تنهایی سفر را آغاز کنی، راه بیفتی، حرکت کنی. او به تو می‌آموزد و تو را ترک می‌کند. اما پیش از خداحافظی می‌گوید شاید روزی به هم برسیم. می‌گوید و می‌رود و آغاز راه برایت دشوار است. این آغاز، این زایش برایت سخت دردناک است. بلوغ دردناک است. کامل شدن دردناک است اما گریزی نیست و تو آهسته آهسته بلند میشوی و راه میافتی و میروی. در این راه رفتن دست و بالت بارها زخمی میشود اما آب دیده میشوی و میآموزی که از جاده های ناشناس نهرازی و تنها بروی و بروی و بروی. اونا تو پلکه های میری یا پلکه های میری بهت میدن کرسی یکی دیگه. ایمانی میدن دیگه با تی برده ها